اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير. به راستی الله سخن زنی را که درباره شوهرش با تو مجادله می کرد و به الله شکایت می برد شنید و الله گفتگوی شما را می شنید. بیگمان الله شنوای بیناست. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور. کسانی از شما که زنانشان را زهار می کنند آنان هرگز مادرانشان نیستند. مادرانشان فقط کسانی اند که آنها را زاده اند. بیگمان آنها سخنی زشت و دروغ میگویند و همانا الله عفو کننده آمرزگار است. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبیر. و کسانی که زنانشان را زهار می کنند سپس از آنچه گفته اند باز می گردند، پس باید پیش از آمیزش جنسی با هم برده ای را آزاد کنند. این حکمی است که به آن پند و اندرز داده می شوید و الله به آنچه می کنید آگاه است. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرین عذاب علیم. پس کسی که برده ای را نیابد پیش از آمیزش جنسی 2 ماه پی در پی روزه بگیرد و کسی که نتواند پس 60 مسکین را طعام دهد. این حکم برای آن است که به الله و رسولش ایمان بیاورید و اینها حدود و احکام الهی است و برای کافران عذاب دردناکی است. إن الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم وقد أنزلنا آيات بينات وللكافرين عذاب مهين. همانا کسانی که با الله و رسولش دشمنی می کنند خوار و ذلیل می شوند. همان گونه کسانی که پیش از آنها بودند خوار و ذلیل شدند. و به راستی ما آیات روشنی نازل کردیم و برای کافران عذاب خوار و رسوا کننده است. يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا احصاه الله ونسوه والله على كل شيء شهید. روزی که الله همه آنها را برمی انگیزد پس آنها را از آنچه کرده اند با خبر می سازد
همان اعمالی که الله حساب آن را نگه داشته و آنها فراموشش کرده اند و الله بر همه چیز گواه و ناظر است. ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة إن الله بكل شيء علیم. مگر ندیده ای که الله آنچه را که در آسمان ها و آنچه را که در زمین است میداند؟ هیچ نجوایی میان 3 نفر نباشد مگر آنکه او 4مین آنهاست و 5 نفری نیست مگر آنکه او 6مین آنهاست و نه کمتر از آن و نه بیشتر، مگر آنکه هر کجا باشند او همراه آنهاست. سپس روز قیامت آنها را به آنچه کرده اند با خبر می سازد. بیگمان الله به همه چیز داناست. ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. ای پیامبر، مگر ندیده ای کسانی را که از نجوا نهی شدند سپس به آنچه از آن نهی شده بودند باز می‌گردند و به گناه و تجاوز و نافرمانی پیامبر نجوا می‌کنند و هنگامی که نزد تو می‌آیند تو را تحیتی گویند با کلماتی که الله با آن تو را تحیت و سلام نگفته است و در دل خود می‌گویند چرا الله ما را به کیفر آنچه می‌گوییم عذاب نمی‌کند؟ جهنم برای آنها کافی است، به آن وارد می‌شوند، پس آن بد سرانجام و جایگاهی است. يا أيها الذين آمنوا إذا تناجيتم فلا تتناجوا بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي إليه تحشرون. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که با یکدیگر نجوا می کنید پس به گناه و تجاوز و نافرمانی رسول الله نجوا نکنید و به نیکی و پرهیزگاری نجوا کنید و از الله بترسید که به سوی او محشور خواهید شد. إنما النجوى من الشيطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. جز این نیست که نجوا از سوی شیطان است تا کسانی را که ایمان آورده اند اندوهگین سازد و جز به فرمان الله نمیتواند هیچ ضرری به آنها برساند، پس مؤمنان باید بر الله توکل کنند. يا أيها الذين آمنوا إذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که به شما گفته شود در مجالس جا باز کنید، پس جا باز کنید. الله برای شما گشایش می آورد. و هنگامی که گفته شود برخیزید، پس برخیزید. الله مقام و درجات کسانی را از شما که ایمان آورده اند و کسانی را که علم داده شده اند بالا می برد و الله به آنچه می کنید آگاه است. يا أيها الذين آمنوا إذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقة ذلك خير لكم وأطهر فإن لم تجدوا فإن الله غفور رحيم. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که می‌خواهید با رسول الله نجوا کنید، پس پیش از نجوایتان صدقه ای در راه الله بدهید. این کار برای شما بهتر و پاکیزه تر است. پس اگر نیابید، بیگمان الله آمرزنده مهربان است. أأشفقتم أن تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. آیا از فقر ترسیدید که پیش از نجوایتان صدقاتی دهید؟ پس چنین نکردید و الله از شما درگذشت، پس نماز را برپا دارید و زکات را ادا کنید و الله و پیامبرش را اطاعت کنید و الله به آنچه می کنید آگاه است. ألم تر إلى الذين تولوا قوما غضب الله عليهم ما هم منكم ولا منهم ويحلفون على الكذب وهم يعلمون. ای پیامبر، آیا ندیدی کسانی را که دوستی کردند با قومی که الله بر آنان خشم و غضب کرده است؟ آنها نه از شما هستند و نه از آنان و بر دروغ سوگند یاد می کنند که مسلمان هستند در حالی که خودشان می دانند که منافق هستند. اعد الله لهم عذابا شدیدا انهم ساء ما كانوا يعملون. الله عذاب سختی برای آنها آماده کرده است، بیگمان بد است آنچه انجام میدادند. اتخذوا ایمانهم جنة فصدوا عن سبیل الله فلهم عذاب مهین. آنها سوگندهای خود را سپر قرار دادند، پس مردم را از راه الله باز داشتند، لذا برای آنها عذاب خار کننده است. لن تغنی عنهم اموالهم ولا اولادهم من الله شیئا اولئک اصحاب النار هم فیها خالدون. هرگز اموالشان و فرزندانشان چیزی از عذاب الله را از آنها دفع نخواهد کرد. آنها اهل آتش دوزخند و جاودانه در آن میمانند. یوم یبعثهم الله جمیعا فیحلفون له کما یحلفون لكم ويحسبون انهم على شيء الا انهم هم الكاذبون. روزی که الله همه آنها را برمی انگیزد، پس آنها برای او نیز سوگند یاد می کنند، همان گونه که امروز در دنیا برای شما سوگند یاد می کنند و گمان می کنند که بر چیزی سودمند هستند. آگاه باشید و بدانید که آنها دروغ گویانند.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله أولئك حزب الشيطان ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون. شیطان بر آنها چیره شده، پس یاد الله را از خاطر آنها برده است. آنها حزب شیطان هستند و آگاه باشید و بدانید که حزب شیطان زیانکارانند. إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين. بیگمان کسانی که با الله و پیامبرش مخالفت و دشمنی می کنند آنها در زمره خوارترین افرادند. كتب الله لأغلبن أنا ورسلي إن الله قوي عزيز. الله مقرر داشته است که یقینا من و رسولانم پیروز می شویم. بیگمان الله نیرومند و شکست ناپذیر است. لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها رضي الله عنهم ورضوا عنه أولئك حزب الله ألا إن حزب الله هم المفلحون. ای پیامبر، هیچ قومی را که ایمان به الله و روز قیامت دارند نمیابی که با کسانی که با الله و رسولش دشمنی و مخالفت می‌ورزند دوستی کنند، اگرچه پدرانشان یا فرزندانشان یا برادرانشان یا خویشاوندانشان باشند. آنها کسانی هستند که الله ایمان را در صفحه دلهایشان نوشته است و به روحی از جانب خود آنها را تقویت و تأیید نموده است و آنها را به باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کند که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن میمانند. الله از آنها خوشنود است و آنها نیز از الله خوشنودند. آنها حزب الله هستند. آگاه باشید و بدانید همانا حزب الله رستگارانند.